پاییز رسید. هوای خوراک، برگ‌های نارنجی و زرد. قلم در دست من است. میخواهم فصل 3 سال را قد بدانم. میخواهم برای هر تکه وجود ذوق زده شوم. میخواهم شعر نو بخوانم، گاهی با آینه حرف بزنم، برگ‌های درختان را جمع کنم و به دفترم بچسبانم، رول دارچینی درست کنم، فیلم‌های قدیمی ببینم، پادکست‌های تاریخی گوش کنم، با دوستم روی برگ‌ها دراز بکشیم و فقط به آسمان زل بزنیم. باران که آمد، برویم زیر باران را آهنگ گوش کنیم. قلم در دست من است و پاییز رسید. گوش کن، صدای نفس‌های پاییز می آید. نگرانی‌هایت را از برگ‌های درختان آویزان کن. چند روز دیگر می ریزند. Je te trahir le cas de fois, je te fais, je te sorti la char, il est pédi dans un ciel. Je t'assieds, je te chedère de ta. مثل ستایی رفیق چون هم آدم کشان خیلی دوست داره، خیلی دلش میخواست این کاره بشه. آرزوهایم یکایک زرد میشد. آفتاب دیدگانم سرد میشد. آسمان سینه‌ام پردرد میشد. ناگهان طوفان اندوهی به جانم چنگ میزد. اشکهایم همچو باران دامنم را رنگ میزد. چه زیبا بود اگر پاییز بودم. وحشی و پرشور و رنگ‌آمیز بودم. شاعری در چشم من میخواند، شعری آسمانی در کنارم قلب عاشق شعله میزد. در شرار آتش دردی نهانی نغمه من همچو آوای نسیم پرشکسته عطر میریخت بر دلهای خسته. پیش رویان چهره تلخ زمستان جوانی، پشت سر آشوب تابستان عشق ناگهانی. سینه‌ام منزلگه اندوه و درد و بدگمانی. کاش چون پاییز بودم، کاش چون پاییز بودم. We don't read and write poetry because it's cute. We read and write poetry because we are members of the human race. And the human race is filled with passion, poetry, beauty, romance, love. These are what we stay alive for. Book written on me, O life, of the questions of these recurring, of the endless trains of... شبا به یاد تو همش خوابای رنگی میبینم. چشم تو رنگ